سلام و درود بر همه شما دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان همونجوری که بهتون قول دادیم قرار بود توی نرم افزار افتر افکت هر بار یک فوتیج رو آموزش بدیم که چطوری واردش کنیم و کاری که بعد برای این فوتیج انجام بدیم رو به شما از آن آموزش بدیم. خب فوتیج مد نظرمون این بار همونطوری که می‌بینید فوتیج AI با فرمت با قابلیت وکتوری بودن هستش. AI مخفف نرم افزار ادوبی ایلاستریتور، یعنی با هوش مصنوعی اشتباهش نگیرید اینجا، و یک فرمت رایج وکتوری هستش مثل فرمت EPS، مثل فرمت SVG و فرمت های دیگه، ولی برای داخل نرم افزار افتر افکت فقط و فقط از فرمت AI استفاده کنید، چون هر دو از یک کمپانی هستن، ادوبی ایلاستریتور و ادوبی افتر افکت، و بهترین ساپورت رو برای این فرمت داره، یعنی فرمت EPS SVG این چیزا رو بیارید شاید اصلا نتونه لایه‌هاشو سپریت کنه و مشکلاتی براتون به وجود بیاد، کما که همیشه برای ما قدیمی مشکلات وجود داشت توی این مسائل. و اگر هم فرمت دیگه رو تصویرساز شما به شما تحویل داد که اصولا نباید این کارو کنه، شما میتونید بیاید با نرم افزار ادوبی ایلاستریتور بازش کنید، لایه هاتون هر چیزی که هست اصلاحاتش رو انجام بدید و مجددا خروجی AI بگیرید و بعدش وارد افتر افکت کنید. این تا اینجای کار. حالا من نرم افزار ایلاستریتور رو باز میکنم و ببینیم چه مشکلاتی وجود داره. دوستان قبل از اینی که من توضیحات رو بدم لطفاً ازتون یه خواهش برادرانه دارم، ویدیوهای ما رو حتما از داخل خود کانال ببینید. ویدیوها رو که دانلود میکنید خیلی عزیزان بالغ بر 50% طبق آماری که خود یوتیوب به ما داده این ویدیوها رو دانلود میکنن. ویدیوها دانلود که میشه دوستان همون اول کار و تو ویدیو رو توی کانال نمیبینید، مشکلی که وجود میاد اینه که حالا چه توی یوتیوب چه توی آپارات درگیری کانال ما میاد پایین، یعنی الگوریتم فکر میکنه که ما ویدیومون مفید نبودی که شما نگاه نکردید و همون اول نمیدونی که شما دانلود کردید، در واقع اون احساس میکنه شما نگاه نکردید، شما لینک رو برمی‌دارید و دانلود میکنید و این مشکلی برای که چنل ما وجود میاره و در واقع اگر به این سبک ادامه پیدا کنه برای ما ارزش اقتصادی نداره که این چنل رو ادامه بدیم و متاسفانه مجبور میشیم که این روند رو ادامه ندیم دیگه، چون واقعا اون فرآیند مانیتیزیشنش برای ما اتفاق نمیفته و ارزش اقتصادی صفر میشه و آموزشی که حسابی داریم برای زحمت میکشیم متوقف میشه. خب ممنون میشم، پس حتما حداقل یک بارم که شده اول ویدیوها رو ببینید توی چنل و بعدن اگه دوست داشتید دیگه میتونید دانلود کنید. بنده هیچ مشکلی با دانلود بعدنش ندارم، فقط اولین بار توی چنل نگاش کنید. ببخشید من وقت شما رو گرفتم. خب بریم برای ادامه ماجرا. این فایل میخوام ببینیم چه مشکلاتی داره. قبل از هر چیزی بیایم همه این لایه ها رو انتخاب کنیم. این کار رو حتما باید انجام بدیم. کلیک سمت راست میکنیم و ریلیز رو میزنیم. اگر فایل ها به هم دیگه متصل بودن از هم جداشون میکنه که بعدن توی نرم افزار افتر افکت به صورت یک فایل اینا رو نخونه، به صورت جداگانه بیارشون. خب این اولین مشکلی که باید حتما انجام بدید این کارو. گزینه بعدی، من خیلی جاها مثلا تعداد لایه ها الکی زیاده، من میام این رو اینو با هم مثلا میام با نگهداشتن شیفت اینا رو همه رو انتخاب میکنم و کنترل جی میزنم و با هم دیگه گروپشون میکنم. اینا الان گروه شدن. همینطور این یکی دندونو میبینید، بذارید من یکم زوم کنم. یه کنترل جی میزنم، اینا هم گروه شدن، یعنی من اینو انتخاب کنم همه و اینو انتخاب کنم همه. حالا من برای این فایل نمیام همه رو دیگه کلا این کار رو انجام بدم. شما میتونید برای کاراکترتون برای هر چیزی که میخواید وارد کنید دونه دونه این کار رو انجام بدید. من کنترل اس میزنم این سیو بشه. مسئله و مشکل بعدی مد رنگی CMYK هستش. CMYK مد رنگ چاپیه. ما اینجا اصلا کاری به صنعت چاپ نداریم. خب ما اینجا صنعت دیجیتاله و CMYK توی صنعت دیجیتال برای ما درصدسازی میکنه. حالا چرا روی CMYK ما عمدن این کارو انجام دادیم که مشکل رو به شما بگیم، ولی به هیچ عنوان طراح شما نباید با مد CMYK به شما تحویل بده و حتما باید مد رنگی RGB باشه. ولی حالا به هر حال اگه خودتون طراحی کردید مشکلی وجود داره هر داستانی، میایم مد رنگی رو عوض میکنیم. همینجوری که میبینید فایل رو میزنم، اینجا نوشته document color mode، میذارمش روی RGB. ببینید دوستان خیلی ساده میتونید ببینید رنگ عوض شد. نگاه کنید این چشم‌ها رو، این قسمت رو میبینید به همین سادگی رنگ عوض شد. حالا اینا قابل اصلاح هستن؟ بله قابل اصلاح هستن، ولی توی این قسمت از دوره ربطی نداره. این بحث آموزش ایلاستریتوره و شما این فایل رو باید از طراحتون تحویل بگیرید. یعنی ما توی آموزش افتر افکت
این رو آموزش نمیدیم و فقط میگیم که شما اگر CMYK بود حتما بیاید این مد رنگی رو بذارید روی RGB. حتما. بعد از اینی که این تنظیمات رو انجام دادیم، لایه ها رو درست کردیم، چیزایی که لازم بود رو با هم دیگه مرج کردیم و گروپ کردیم. گروپ کردن هم با زدن کنترل G، من نمیدونم آره گفتم یا نه. بعد کنترل S رو میزنم، ضرب این رو میزنم و میام و فایلم رو میخوام وارد کنم. فایل رو که میخوام وارد کنم، یک سوال از من میپرسه مثل همیشه، میگه به صورت فوتیج یا به صورت کامپوزیشن. من کامپوزیشن رو انتخاب میکنم. اگر خاطرتون باشه قبلا هم از ما سوال میکرد به اندازه کل این فوتیج دیمینیشنش، خب به اندازه کل داکیومنتتون باشه و به اندازه کل لایه، به هر لایه به اندازه خودش. خب طبیعتا ما همونجوری که قبلا هم انتخاب کردیم به هر اندازه لایه خودش هر کدوم لایه رو میزنم که هر کدوم از این ترانسفورم باکسه به اندازه لایه خودش باشه. من اوکی رو میزنم، لایه من رو اینجا اضافه کرد. دبل کلیک روش میکنم که بتونم ببینمش. ببینید مشکلی که وجود داره الان به صورت تک لایه برای من این رو باز کرد. چه کار باید کنیم که این مشکل برطرف شه؟ یک بار این رو من ببندم، یک بار دیگه نرم افزار رو باز کنم. این همون مسئله بود که بهتون گفتم باید حلش کنیم. الان بهتون راه حلش رو میگم. بعد از اینکه نرم افزار باز شد، ما اینا رو عمدن میذاریم اتفاق بیفته که هر سری با یک مشکل جدید شما روبرو بشید و بتونید اون رو حل کنید. ای دوستان، من توی این قسمت بالا خب یا هر جای دیگه که دلم بخواد خب میتونم لایه های ایجاد کنم. خب میبینید و هر کدوم از اینها رو به ترتیب توی لایه ها قرار بدم. میبینید مثلا این پایینیه بره تو پایین ترین، این یکی بره توی مثلا شماره 2، ببخشید این یکی باید میرفت توی شماره 3، ببخشید. خب این دیگه میره توی شماره 4، این میره توی شماره 5 و هر کدوم رو به ترتیب میایم این کار رو انجام میدیم، یا اینی که کلا همش رو با هم دیگه میگیریم خارج میکنیم. ولی حالا من این روشی که دارم بهتون میگم یه روش مرتب تریه که لایه هاتون رو میدونید دارید چی کار میکنید. من نمیدونم این رو توی 9 انجام دادم یا نه 10 و حالا همینجوری مثلا میام و چند تا دیگه اضافه میکنم. مثلا اینو میذاریم توی 11 12 13 بذارید 13. خب ببینیم الان میتونیم کل لایه های باقیمون در رو با هم دیگه خارج کنیم. میبینید که نه، الان یکم اذیت میکنه. 14 15 16 17 18. خب و اینا رو میاریم. حالا من دیگه نمیخوام بشینم دونه دونه همه رو جدا کنم. خب اینا رو میاریم این زیر. الان یه تعدادشون برای ما اینجوری اوکی شد. خب یعنی از هم دیگه جدا شد. من یه بار دیگه اگر کنترل S رو بزنم و ذخیرش کنم، از من میپرسه. خب من الان ذخیرش کردم. این بار اگر واردش کنم باید ببینیم یک تفاوتی ایجاد بشه. لیر سایز رو من میزنم، اوکی رو میزنم. این بار وارد که بشم میبینید فایل ها به صورت سپریت شده برای من وارد شدن و هر کدومشون یک لایه مخصوص به خودش داره. من قبل از این یک چیزی رو که یادم رفت شما اینجا نشون بدم میخوام کامل مشاهدهش کنید. اگر با فایل های وکتوری کار نکردید این نکته رو باید خوب توجه کنید. دوستان فایل های وکتوری چون بر اساس بردار طراحی میشن و معروفن به فایل های برداری، هر چقدر که روشون زوم کنیم افت کیفیتی نمیبینیم. دوستان به همین سادگی هر چقدر زوم میکنیم افت کیفیتی نمیبینیم. نکته اینجاست که وقتی توی نرم افزار افتر افکت هستیم و من میام یکی از این فایل ها هر کدوم مثلا بیام این چشم رو خب مثلا بزنم اسکیلش رو بیارم بزرگش کنم، میبینید من الان رو کوارتر بدم رو فولم هستن. خب اولش کیفیت خوبه، خب یعنی وقتی روی 100%. خب وقتی که میاد جلو آروم آروم کیفیتش از دست میده. این یک دلیل داره. تنها دلیلش اینه که نرم افزار افتر افکت به صورت پیش‌فرض یک نرم افزار برداری نیست و علاقه‌ای هم نداره به فایل‌های برداری که بخواد اونها رو به صورت برداری نمایش بده. دلیلش چیه؟ خب فایل‌های برداری که خیلی خاصیت دارن. یکی از خاصیتاشون اینه که
به قولی افت کیفیت ندارن. خب دلیلش اینه که خیلی از افکت ها که اینجا پنجره افکت اند پریست رو اینجا میبینید و قرار کلی افکت و پلاگین دیگه یا اسکریپت دیگه بهتون اضافه بشه، با فایل های وکتوری سازگار نیستن و روی پیکسل عمل میکنن نه روی بردار. خب پس این رو مد نظرتون داشته باشید. ولی برای اینی که بخواید این مشکلم رفع کنید راهکار داریم. ما توی این تب پایینا کنید اینجا رو میبینید الان کاملا افتضاح کیفیت. توی این قسمت یه گزینه داریم به اسم تاگل سویچ. این رو کلیک کنیم این قسمت تغییر میکنه و یک سری دکمه ها برای ما باز میشه. میبینید اینجا رو از موشن بلر گرفته تا افکت ها گرفته تا هر چیز دیگه. اینجا یک گزینه ای داریم به اسم رسترایز. خب اینجا رسترایز کردن، خب که اونجا شما میتونید به علامت خورشید بشناسیدش. اگر این رسترایز رو من فعال کنم فایل من دوباره وکتور میشه. میبینید به همین سادگی دوباره وکتور شد. حالا هر چقدر من زومش کنم افت کیفیت نداره. برای همه لایه ها میتونه این اتفاق بیفته. پس من اینو برمیگردم روی سطح. پس این نکته رو هم یادش گرفتید به همین سادگی. چیز دیگه ای که در مورد وکتورها بخوام بگم نمیمونه. شما به سادگی میتونید از اینجا مدیریتشون کنید و حتی اگر بخواید هر کدوم از این وکتورها رو مثلا ببینم این کدومه، این قسمت دهنه، بخواید مدیریتش کنید، خب یعنی مثلا به صورت وکتوری اینجا طراحی کنید روش، اینجا یک گزینه‌ای داره نوشته create shape from vector layer. خب اینو که بزنید این رو تبدیل به وکتور میکنه. حالا اینجا میتونید بیاید کاملا پوینتاشو مدیریت کنید. این نظر ایلستریتور. خب میتونید بیاین هر کدوم از اینا رو قشنگ برای خودتون تغییر بدید، طراحی کنید اصلا توی نظر افتر افکت. ولی این کار رو زیاد توصیه نمی‌کنم، یه مقدار شلوغ کاری میشه. نکته دیگه که در مورد فایل‌های وکتوری مونه، من الان تعداد فایلی که اومدم یه سری رو اومدم مرج کردم تو هم دیگه، یه سری رو مثلا دیگه به خاطر اینکه وقت هدر نره نیومدم با جدا سازی کنم. بعضی فایل ها هستن دوستان، بعضی کاراکترها، بعضی فضاها که به صورت وکتوری وارد نرم افزار افتر افکت میکنید بسیار سنگینن. خب یعنی تا دونه دونه بیاد اینها رو هندل کنه خیلی سنگین میشه. الان این فایل ما نهایتا چند تا فایل میبینید؟ 18 تا فایل، 18 تا لایه است. کاراکترهایی هستن که وارد میکنی و بنده هم وارد کردم 800 تا لایه، 1200 تا لایه، 1500 تا لایه. اینها بعضی موقع نیم ساعت، بعضی موقع 1 ساعت هم طول میکشه وارد کردنشون توی نرم افزار. اصلا نگران نباشید، فکر نکنید نرم افزارتون کرش کرده، فکر نکنید نرم افزارتون به مشکل خورده یا هنگ کرده. پس این رو حتما مد نظر داشته باشید که وارد کردن بعضی فایل های وکتوری بسیار سنگینه و بسیار وقتگیر. هر چقدر هم سیستم شما قدرتمند باشه باز هم وقت شما رو حسابی میگیره. این هم از روش وارد کردن فایل های وکتوری و بعد شما به راحتی میتونید با استفاده از گزینه‌های مختلف اینجا انیمیت انجام بدید یا افکتی وارد کنید بهش رو مدیریتش کنید که اینها رو بعداً آموزش میدیم بهشون و بهتون میگیم که چرا ما از فایل های وکتوری ترجیحاً استفاده نمی کنیم و میذاریم همون به صورت پیکسل بمونن. اگر بخوایم فایلی رو با کیفیت بیشتری وارد کنیم داخل نرم افزار سعی می‌کنیم توی ایلیستریتور ابعادش رو گسترش بدیم و اینجا با ابعاد بهتری تحویلش بگیریم و اینجا مدیریتش کنیم. چیز دیگه نمیمونه. لایک، سابسکرایب و با قول معروف کامنت گذاشتن فراموش نشه. کامنت های شما حسابی به ما قوت قلب میشه. قوت قلب میده. من چی میگم؟ زنده باشید و پایدار. خدا نگهدار.